دمیربک اولموف آوازخوان جوان و شناخته تاجیک شب 5 فوریه در یک صدمه در گردش باغ ملی در موضع سرتوقه در حدود نویه باباجان غفورов جان باخت. در این صدمه دو نوازنده گروه دمیربک اولموف جراحت برداشتند. بنا به خبرها ماشین دمیربک اولموف در راه بازگشت به خوجند از یک هنرنمایی در نویه باباجان غفورov دچار صدمه شد. آوازخوان روانشاد امگی 32 سال داشت. از او 3 فرزند یتیم ماند. اکبر شریفی سخنگوی ریاست وزارت کارهای داخله در ولایت سوخ گفت صدمه شب 5 فوریه ساعت 1:40 در راه ماشینگرد شورای سامغور خوجند در گردش باغ ملی رخ داده است. دمیربک اولموف از عهده اداره ماشین تمغه خوانده رقم قید دولتیش 9839 PH01 نبرآمده از راه بیرون میبراید. در نتیجه ماشین چپه شده راننده با جراحت وزنین در جای حادثه به هلاکت رسید. در داخل ماشین غیر از دمیربک اولموف باز 2 نفر دیگر، یکی سوراب بردیف سال تولدش 1995 ساکن شهر خوجند و مقیمجان یوسفوف سال تولدش 1993 ساکنان نویه باباجان غفورov بودند. هر دو جراحت جسمانی برداشته حالا در بیمارخانه مرکزی شهر خوجند بستری می باشند. نقل قول کرده است از اکبر شریفی نشریه محلی پریس تیجه. پرویزبک مرادوف مدیر شرکت پرودیوسری JM که دمیربک اولموف را نیز پرودیوسری میکرد در صحبت با رادیو آزادی گفت جسد آوازخوان جوانمرگ را از سردخانه به زادگاهش نویه دیوشتیچ بردند. پریس تیجه خبر داد که مراسم نماز جنازه آوازخوان ساعت 16 در زادگاهش نویه دیوشتیچ برگزار می شود. پرویز تیوی در کانالش در تلگرام عکس‌های مدهش را از محل حادثه نشر کرد. این کانال عکس بعد از مرگ دمیربک اولموف را نیز نشر کرده است، ولی به دلیل اخلاقی ما از بازنشر آن خودداری میکنیم. دمیربک اولموف 20 مارس سال 1989 در نویه دیوشتیچ به دنیا آمده دانشکده صنعت به نام صادرخان حافظ را در شهر خوجند ختم کرده است. دمیربک اولموف سابقه هنریش را با خواندن ترانه‌های 6 مقام سر کرده چندین سال در انسامبل نور خوجند تحت رهبری هنرمند مردمی SSR جوربک مرادوف هنر خود را صیقل داده است. دمیربک را ترانه کبوتر که با نگین امانقلوه در سبک مبرگی اجرا کردند مشهور کرد. از او بغیر از کبوتر چندین ترانه شاکار دیگر به مثل دنیا و زندگی باقی است یاران می رود به یادگار ماند. روانش شاد باد.